تو اینطوریم کردی. به خاطر تویی که همه شرکت‌های این گروه دارن سود میکنن. من که فقط میام دفتر، رو صندلی میشینم، چای میخورم و میرم. خفه شو. سالی 2 ماه کلن میای اینجا. 1 ماه و نیم حساب کتاب میکنی، 15 روز بقیه‌اش هم چه کارو به حسابت میخوابونی. دیگه میخوای چی کار کنم؟ من که برای بیزینست از جون مایه گذاشتم. دیگه میخواستی برای چی کار کنم؟ اتفاقا سهم من تو اموال باید 6 برابر تو باشه. من 12 ماه کار میکنم و تو فقط 2 ماه. ولی من مثل تو نیستم. من محبت آدما یادم میمونه. بله. خانم مهوش اومدن آقا. باشه بفرستشون پیش من. چشم آقا. بفرمایید. تو که هر وقت میای حساب کتاب میکنی، پولا رو، حسابا رو، اموالو. پس این دفعه که اومدی پیشم همه اون سالایی که باهات زندگی کردم هم حساب کن. بعدم به هم بگو که ضرر این گروه بیشتره یا ضرر زندگی من. باشه دیگه باید برم. یه جلسه خیلی مهم دارم. شما برای چی وایستدین؟ بفرمایید بشینیم. بله. واقعا بی‌نظیر شدی. پس همه چی حل شد. دیروز که اومد ساعت دستش بود؟ بله. امروز چندم ماهه؟ 16؟ بله. 16 سپتامبر. هرگز فراموشش نمی‌کنم. تو دفتر خاطراتم می‌نویسم که اون اولین بار توی 16 اومد دفترم. این قرارداد شماست. ممنون. بعد از چندین سال قرارداد این یکی رو خودم امضا کردم. یه چکم اینجا به ناممه. حقوق 5 ماه جلوتره. همونطوری که هستی اونطوری زندگی کن. ماشین و رانندم برات گذاشتم. هیچی نگو. تو لیاقت همه اینا رو داری. بیا تا شرکت رو بهت نشون بدم.